جدی میگم. ازم خوشت آمد. ازت خوشم آمد. 3 2 1. یه شب ساعت 11 شب نشسته بودم تو اتاق. صدای فن لپتاپ می آمد و منم مثل همیشه اخبار می خواندم. توی گروه تلگرامی یکی نوشت گوینده خبر با صدای خوب نیاز دارم. $70 ماهانه میدم. اون لحظه مغزم سوت کشید. با خود گفتم همین کار رو من برای پیج خودم میکنم. چرا تا حالا فکر نکرده بودم کسی ممکنه پول بده؟ یه نمونه ضبط کردم، فرستادم. همون شب ساعت 12:17 پیام داد. قبول شدی. اولین $70 زندگیم با صدای خودم. فکر میکنی تو هم یه وقتای این حس رو داشتی؟ انگار که هیچی بلد نیستی و همه دارن پول به دست میارن جز خودت. درود، من سید هستم. ببین رفیق، امروز میخوام بهت نشون بدم یه چیزی که هر روز داری انجامش میدی بدون این که بهش فکر کرده باشی برات پول میاره. تو این ویدیو میخوام دقیقاً همون لحظه سود کشیدن مغز رو برای خودت بسازم. مشکل این نیست که تو مهارت نداری. مشکل اینه که مهارت داری ولی اسمش رو نمیدونی. و چون اسمش رو نمیدونی نمیتونی پول در بیاری. نه مدرک لازم داری، نه سرمایه و نه شانس. فقط باید یک کار کوچک که همین الان انجام میدی رو پیدا کنی و یه تکش رو بسته‌بندی کنی و بفروشی. قشنگ قدم به قدم میریم جلو. نترس. قول میدم که تا آخر این ویدیو یه نقشه 7 روزه داری که از امشب میتونی شروعش کنی. فکر میکنی الان مهارت نداری؟ کامنت بنویس من فکر میکنم الان مهارت ندارم. ببین رفیق، استعداد پنهان یعنی کارهایی که برای تو آسانه ولی برای بقیه سخت است. 4 روش پیدا کردنش در 10 دقیقه. 1. کارهایی که هر روز انجام میدی. 2. چیزایی که بقیه ازت تعریف میکنن. 3. چیزایی که تو یه روز یاد میگیری. 4. کارهایی که برای بقیه 2 ساعت طول میکشه تو 10 دقیقه انجامش میدی. الان ویدیو رو پاس کن. 60 ثانیه وقت داری که 3 تا از اینها را بنویسی. انجامش دادی؟ آفرین. حتی اگر فقط یه دونه نوشتی یعنی اولین قدم رو برداشتی. خب از اینا یکیش رو انتخاب کن. این شد مهارت شماره 1. تو کامنت بنویس مهارت که پیدا کردی چیه؟ تا هم بقیه ازت ایده بگیرن و هم ببینیم چند نفر از ما این چالش بزرگ رو با هم شروع کردیم. الان مهمترین مرحله اینه که مهارتت رو بفهمی چطوری به پول تبدیل کنی. 3 قدم. اول ساده سازی. از بزرگ به ریز. مثلا بجای ایدت بگو برش 30 ثانیه‌ای برای ریلز. 2. 3 تا پکیج بسته بندی کن. پایه، استاندارد، ویژه. 3. امتحان کن. نخست برای یه نفر رایگان یا خیلی ارزان انجام بده. چند ماه بعد کار اولم دوباره تو همون گروپا میچرخیدم. یکی نوشته بود گوینده انگیزشی با صدای گرم میخوام برای کانال جدیدم. اولین باری بود که گویندگی انگیزشی قبول کردم. راستش بلد نبودم. ولی گفتم مهارت اصلی من خوندن متنه. فقط لحن تغییر میکنه. 4 تا ویدیو دیدم، یه نمونه ضبط کردم فرستادم. گفت عالیه. فقط کانالم تازه است، فعلا درآمد ندارم. هر وقت درآمد آمد بهت میدم. منم گفتم باشه، چون هدفم مشخص بود، میخواستم این مسیر جدید رو امتحان کنم. هر صدایی که ضبط میکردم میفرستادم به دوستم مرتضی و فیدبک میگرفتم و هر بار بهتر و بهتر میشدم. چند ماه بعد کانال خودم رو راه انداختم و حالا از همون مهارت صدایی هم درآمد دلاری دارم. دقیقاً همون کاری که من کردم تو هم میتونی بکنی. ساده سازی. چیزی که من داشتم مهارت خواندن بود. چیزی که فروختم نمونه 60 ثانیه‌ای انگیزشی بود. پکیجی که ساختم پایه $5 فقط صدا. استاندارد $15 با موسیقی پس زمینه. ویژه $30 با اصلاح و 2 نسخه. اولین مشتریم همون کانال جدید بود که فعلا گفت درآمد ندارم. من قبول کردم، رایگان شروع کردم. چون میدانستم این امتحان کردن مهمه. تو هم دقیقاً همین کار رو میتونی با مهارتت بکنی.
فقط این 3 تا پله رو با هم بسازی. ویدیو رو پاس کن و همین الان مهارت شماره 1 رو به 3 بخش کوچک تقسیم کن. تمام کردی؟ تو همین الان اولین محصول قابل فروش زندگیت رو ساختی. حتی اگر روی کاغذ باشه، تو همین الان چیزی داری که میتونی بفروشی. الان یه قدم عظیم برداشتی. یه نفس عمیق بکش، لبخند بزن. تو دیگه همون آدم 20 دقیقه پیش نیستی. الان 3 راه داری که با مهارت شماره 1 پول بسازی. نخست خدمات مستقیم یا دایرکت، مثل کپشن، ایدیت، تایپ، گویندگی یا ترجمه. دوم، مینی پروداکت دیجیتال، مثال PDF 1 صفحه‌ای یا ویدیوی 5 دقیقه‌ای آموزشی. 3. کار لوکال یا محلی، مثلا عکس گرفتن از خانه، خدمات دلیوری، مرتب کردن خانه، چاپ ساده و غیره. تو کامنت بنویس کدوم مسیر رو انتخاب کردی؟ مسیر مستقیم، مینی پروداکت دیجیتال یا خدمات لوکال یا محلی؟ الان وقتشه که اولین قدم رو برداری. تمرین اول، ویدیو رو پاس کن. فقط 10 دقیقه وقت داری که یک نمونه از مهارتت بسازی. اگر مهارتت کپشنه بنویس. اگر ایدیت ویدیوز یه 30 ثانیه با کپکات برش بزن. فقط شروع کن. تمرین دوم، الان همون نمونه رو برای یه نفر بفرست و یه پیام ساده بنویس. این پیام یکی از دانشجوی قبلیم بوده که با همین روش اولین مشتریش رو گرفته. سلام، وقت بخیر. من سارام و به تازگی تدوین حرفه‌ای ریلز و تیک تاک رو کامل یاد گرفتم. دوره‌های اکادمی رسانه‌های اجتماعی و چندین تا مدرس خارجی رو کامل گذراندم و الان روزه 6 تا 7 ساعت فقط تمرین میکنم. چون تازه دورم شروع میکنم، قیمت‌هام خیلی پایین‌تر از بقیه است و برای 2-3 تا کار اول حتی حاضرم یه ریلز کامل رایگان براتون تدوین کنم تا خودتون کیفیتش رو ببینید. نمونه کارهای اخیرم اینجاست. لینک نمونه کار. خیلی دوست دارم اولین همکاری واقعیم رو با شما شروع کنم. فقط یه پیام سلام کافیه، من بقیه کارها رو انجام میدم. ممنون از وقتتان. خب، اگه خجالت میکشی پیام واقعی نفرستی، پیامت رو اینجا تو کامنت بنویس تا برات چک کنم. یه چیزی که معمولاً کسی بهت نمیگه. اولین مشتریت رو هیچ وقت با قیمت بالا شروع نکن. نخست با کار رایگان یا خیلی ارزون اعتمادش رو بخر. بعد قیمت واقعی بگو. این راز واقعیه. 3 تا نمونه رایگان بهتر از 3 ماه بیکاریه. یادت اول ویدیو گفتم اون لحظه‌ای که مغزم سود کشید رو برات میسازم؟ الان دقیقاً همون لحظه است. تو مهارت شماره 1 داری، یک نمونه کار داری و یک پیام فروش داری. تو الان از 90% آدمایی که فقط نگاه میکنن و هیچی نمیکنن جلوتری، چون تو امروز شروع کردی. تبریک میگم قهرمان. تو امروز برنده شدی. حتی اگر فقط روی کاغذ باشه. تو دیگه هیچ وقت نمیتونی به خودت بگی من هیچی بلد نیستم. اگه همین الان سابسکرایب نکنی و زنگوله رو نزنی، ممکنه هفته دیگه یادت بره و دوباره همون چرخه انتظار و حسرت شروع بشه. ولی اگه الان بزنی، من هر هفته میام تو گوشیت و یادت مندازم که داری به هدفت نزدیکتر میشی. جدی میگم. ازت خوشم آمد که تا اینجا موندی و کار کردی. این فقط یه ویدیو نیست. این شروع یه سفر 20 هفته‌ایه. آخرش دیگه هیچ وقت به خودت نمیگی کاش زودتر شروع کرده بودم. من برات یه پلیلیست 20 هفته‌ای ساختم به نام مهارت به درآمد. دقیقاً همون مسیر رو که اینجا توضیح دادم، از 0 تا درآمد دلاری قدم به قدم بهت آموزش میدم. در هر قسمت از فصل اول یه مهارت کوچیک و واقعی که همین امروز میتونی شروع کنی معرفی میکنم. راههای 100% رایگان و سریع یادگیریش رو بهت نشون میدم. قالب پیام آماده برای فروش میدم. قیمت پیشنهادی واقعی و منطقی میگم. و مهمتر از همه، تمرین عملی همراهت انجام میدم. این ویدیو که الان دیدی قسمت 0 و نقشه کل از سفر بود. از قسمت بعدی هر هفته یک مهارت، هر هفته یک تمرین عملی و هر هفته یک قدم به آزادی مالی. 20 هفته، 20 مهارت و 20 بار درآمد جدید. اگر میخوایی تو این سفر 20 هفته‌ای تنها نباشی و هر هفته
پیشرفت خودت و بقیه اعضای تیم رو ببینی، همین الان سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن تا هیچ قسمتی رو از دست ندی. اگر واقعا تصمیم گرفتی، همین الان کامنت کن. من تا قسمت 20 همراهتم سید. بیا با هم از مهارت‌های کوچک شروع کنیم و به درآمدهای بزرگ برسیم. من منتظرتم رفیق. تو الان تازه متولد شدی. یه نسخه جدید خودت. تا قسمت بعدی بهت افتخار میکنم. یه شب ساعت 11 شب نشسته بودم. یه شب ساعت 11 شب. سه دو یک. جدی میگم. ازم خوشت آمد. ازت خوشم آمد.